پرسیدن که من پدرم رو سال پیش از دست دادم و بعد از شرکت در کارگاه شما فهمیدم که چقدر حرف ناگفته با ایشون داشتم. الان باید چی کار بکنم؟ اگه که تو کارگاه شرکت کردین که اینو میدونین که ما یا دیالوگ و یک صحبتی رو با والدینی که به خصوص از دست دادین و با والدینی که خوشبختانه هنوز در حیات هستن توی کارگاه شروع میکنیم و شما این فرصت رو پیدا میکنید که حرفاتون رو بهشون بزنید، باهاشون خداحافظی بکنید. اگر هنوز این دیالوگ هست و تکمیل نشده و هنوز کارهای ناتمامی دارین، نامه‌ای برای ایشون بنویسین و همینطور نامه از طرف ایشون به خودتون بنویسین. یعنی دو طرف قضیه رو بنویسین. هر اون چه که به نظرتون میاد که خب من الان به پدرم اینو گفتم، پدرم به من اینو میگه، و مطمئن باشید که اون چیزی که به ذهن شما میاد واقعیه و وجود داره و پدرتون این حرفو اگر بودن بهتون میگفتن. و این نامه رو از دو طرف بنویسید. برید اگه میتونید سر مزارشون، اگه نمیتونید برای کس دیگه ای این نامه رو بخونید و از اون شخص بپرسید اگه تو پدر من بودی الان چی به من میگفتی، یا اگه تو الان من اینا رو بهت میگفتم چه جواب به من میدادی. و در این مکالمه میتونید خیلی چیزا رو کامل کنید. اگه باز هنوز احساس کردید بعد از همه این حرفهای مجانی باز به نتیجه که خواستید نرسیدید، به من زنگ بزنید. خوشحال میشم توی یک جلسه 50 دقیقه‌ای اون نامه‌ای که برای پدرتون نوشتین من رابطه رو براتون به طور کل تکمیلش میکنم. یه چیزی دیگه هم بگم نیلای عزیز، خیلی وقتا هستش که ما وقتی والدینمون فوت میکنن میگیم نه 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 نرو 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 نرو، نمیخوایم. یعنی فکر میکنیم اگه من خداحافظی بکنم یا قبول بکنم یا بپذیرم که فوت کردن، این یعنی که ازشون دادم، یعنی حالا باید برام جا بیفته که واقعا این شخص خب دیگه نیست، یعنی رفته، یعنی تموم شده، یعنی خب یعنی چی؟ به همین دلیل علیرغم که رابطه تکمیل میشه، من تو کارگاه ها ما زیاد میبینیم تکمیل میشه ولی باز طرف میگه نه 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 من باید بگم خداحافظ، یعنی واقعا باید بگم خداحافظ خداحافظ خداحافظ، یعنی دیگه خداحافظ. خب این عدم خواستن اون خداحافظ گفتن یعنی که مثلا ما میخوایم یه تابوتی وا بمونه، بسته نشه، مثلا طرفو خاکش نکنیم، قبول نکنیم که واقعا از این دنیا رفته به طور جسمی لااقل. این مشکل ما هستش.